سلام، من هانا هستم و خیلی به این ویدیو خوش اومدی. توی ویدیو قبلی اگه یادت باشه راجع به معرفی ابزار طراحی صحبت کردم و گفتم که کلا برای کار طراحی سیاه قلم و کار ندارم و فقط طراحی. شما چی احتیاج دارید؟ اگه اون ویدیو رو ندیدی حتما اول برگرد اون ویدیو رو ببین، بعدش بیا سر این ویدیو. حالا توی این ویدیو میخوام راجع به نحوه سایه پردازی برات توضیح بدم. نمیخوام چیزی بکشم و سایه بزنم. فعلا میخوام انواع سایه پردازی رو برات مثال بزنم و انجام بدم که دقیقا بدونی منظور از طراحی یا طراحی آزاد یا اون دستخطی که هر هنرمند باید داشته باشه چیه دقیقاً. توی این ویدیو در واقع یاد میگیری که چطور کپی کار نباشی، یعنی اون جرقه خلاقیت و اینکه کپی کاری رو بذاری کنار. فکر میکنم توی این ویدیو برات رقم بخوره. اگه تو هم مثل من عاشق طراحی هستی و دوست نداری توی چارچوب خاص باشی، دوست نداری تو قید و بند سازمان باشی و دقیقاً اون چیزی که الان خیلی تو ایران رایجه، کار هایپر رئال انجام میدن، همه عین هم کارا رو کپی میکنن. حتی همه دقت بکنید تو اینستاگرام همه هنرمندا از روی یه دونه طرح شروع میکنن طراحی کردن. یهو مثلا چهره جانی دپ، اون چهره مخصوصش با اون گیریم دوزن دریایی کارایی دیگه اصلا ترند شده دیگه. یعنی هیچ هنرمندی نیست که ایرانی، منظورم ایرانی است، که اونو انجامش ندن، طراحی نکنن. ولی توی این ویدیو یاد میگیری که اینا رو بذاری کنار و خلاقیتتو به کار بگیری. شاید تو همون هنرمندی هستی که قرار ردت و دستخطت بمونه توی دنیا، توی تاریخ. پس شروع کن، اجازه بده خلاقیتت خودش شکوفا بشه و خودش برات طراحی بکنه. تو براش چارچوب و قانون تعیین نکن. بریم سر آموزش. اولین و آسان‌ترین نوع طراحی همون طراحی خطی هستش. به این صورت که ما اصلاً به جزئیات کار و در منظورم سایه پردازی ها، به سایه روشن ها اصلاً نمیپردازیم و تا اونجا که میتونیم فقط کلیت کارو میکشیم، فقط با اون خطوط کلی بیرونی سر و کار داریم. مثلا من یه طرحی رو میخوام بکشم، فقط با خطوط بیرونیش کار دارم، همین. حتی به جزئیات کارم توجهی ندارم. خب فقط میخوام خطوط بیرونی رو و حالت کلی رو فقط طراحی بکنم. خب پس این میشه طراحی خطی، وقتی که فقط دارم خطوط بیرونی و اصلی رو دارم میکشم. دومین روش طراحی خطوط محیطی هستش. این که وقتی که مثلا طرحمون رو میکشیم و از این در واقع طراحی خطی خارج میشیم و کارمون با این تموم میشه، بعد شروع میکنیم سایه پردازی رو به روش خطوط محیطی انجام میدیم. به چه صورته؟ ببینید من اینجا یه دایره بکشم و اینجا توضیح بدم براتون داخل این کادر. فکر کنید این یه منحنیه، در واقع مثلا سطح منحنی داره، یه کره است. خب خطوط
محیطی به این صورته که ما باید اون سایه پردازی رو در جهت انحنای شکلمون انجام بدیم. خب یعنی اگه اینجا این قسمت داره میاد رو به پایین، پس تو هم باید اون خطوط رو بیاری رو به پایین، دقیقاً به موازات این خطوط باید باشه. و اینکه به صورت خطوط یه حالت مثلا کج و کلس خیلی صاف نیست، حالا میتونه البته صاف باشه، فرقی نمیکنه، یه حالت کوچیک و بزرگ، کوتاه و بلند، و اینکه اصلا نباید منظم طراحی کنی، نباید اینجوری بشه، ردیف باشه، این اشتباهه. باید یه حالتی باشه که اصلا توی ردیف نباشن و کاملا نامنظم باشن. خب توی لایه اول یادمون باشه که فرق نمیکنه هر نوع سایه پردازی، توی لایه اول ما کاملا باید کمرنگ و با فشار دست پایین کار بکنیم. میبینید به صورت یه سری خطوط ریز و درشت بریده هستش، ولی همشون به موازات هم دارن میرن جلو. حالا بخوام این بالا تیره تر بشه، همین خطوط رو دوباره تشدید میکنم، همین بالا هر جایی که میخوام که تیره تر بشه همونجا. حالا اگه یه قسمتی نور خورده و خیلی سایه پردازی کمه، اینو کم کم بیارید محوش بکنید اینجوری. خب به قدر این لایه ها رو روی هم تکرار میکنید تا کاملا اون تیرگی که میخواید به دست بیاد. حالا اگه دیدید که مثلا حالا این مداد اتودی که من کار میکنم، اگه شما یه همچین مدادی دارید و کنتراستش زیاد نیست، میخواید تیره تر بشه، از یه مداد طراحی میتونید استفاده کنید اون قسمت هایی که باید تیره تر باشه. من همون خطوط رو این بار دارم با این مداد لوموگراف بدن مشکی انجام میدم. میبینید؟ حالا یه مقدار باید زیاد روش وقت بذارید، یکم با حوصله باید کار بکنید، ولی در نهایت خیلی کارتون جذاب میشه با این سبک سایه پردازی. خب یک نوع سایه پردازی دیگه هم ما داریم به اسم خطوط موازی. توی این تکنیک اصلا نباید خطوط همدیگر رو قطع بکنن یا مثلا یه همچین حالت اینجوری باشن، یه حالت در واقع مواج نباید داشته باشه، کاملا باید با همدیگه موازی باشن دیگه، اسمش روشه دیگه. خب ببینید من اینجا حالا یه کادر دیگه بکشم، فکر میکنم اگه اینا با خودکار انجام بدم خیلی بهتر باشه. سعی کنید که اصلا این خطوط همدیگر رو قطع نکنه، و اینکه اگه نمیتونید یه خط رو مثلا رسیدید به یه قسمت وسیعی از کارتون، نمیتونید یه خط رو به صورت ممتد بکشید بیاد پایین، عیبی نداره، تیکه تیکه میتونید ببریدش جلو. فقط یادتون باشه کاملا با فشار دست پایین انجامش میدیم. میتونید به سلیقه خودتون اگه دوست دارید، خب اون توی مثلا یه حالا منظره شما طراحی کردید و به این سبک اومدید سایه پردازی کردید، فرقی نمیکنه اصلا، حتی میتونه به این سبک باشه، میتونید اون خطوط بیرونی رو بعد از سایه پردازی بیاید پاکشون بکنید. البته این بیشتر برای طراحی قلم مرکب خیلی خوبه، ولی خب به نظرم چرا اگه با مدادم طراحی بشه و خطوط بیرونی حذف بشه و مثلا اون درجه تیرگی فقط بتونه دو تا سطح از هم دیگه جدا بکنه، خیلی کار حرفه‌ای یا جذاب به نظر میاد. ولی من از هر کدوم از این تکنیک‌ها حتما یه طراحی کامل انجام میدم و ویدیوشو براتون ضبط میکنم. این تکنیک خطوط موازی میتونه به صورت اوریب باشه، میتونه به صورت افقی باشه، اصلا فرقی نمیکنه. شما میتونید اصلا اینوری سایه بزنید، خب، یا به صورت اوریب باشه، اصلا جهتش مهم نیست، مهم اینه که فقط این خطوط با هم دیگه موازی باشن، همین. خب یه روش دیگه داریم به اسم هاشور. هاشور ببینید یه مقدار توی هاشور دستتون بازه، خب، و اینکه سرعت عملم احتمالاً خب بالاتر میره توی روش هاشور.
توی روش هاشور میتونید که دو یا چند ردیف از خطوط محیطی یا موازی رو که توی جهات مختلف باشه و همدیگر قطع بکنه داشته باشید. مثلا داخل این کادر باز من یه مثال بزنم ازش. مثلا من میخوام هاشور بزنم، این دایره رو من میخوام به روش هاشور سایه پردازی کنم. خب من میتونم این کارو بکنم، مثلا بیام همین خطوط موازی رو بکشم، ولی با یه سری خطوط موازی دیگه خلاف جهت این خطوط اینا رو قطع بکنم. همیشه ما توی سایه پردازی هاشور حالا به هر شکلی که انجام بدیم حتما باید یه سری خطوط دیگه بکشیم که اون خطوط رو قطعش بکنه. خب پس این شد تکنیک هاشور. حالا باز یه مدل دیگه بخوام مثال بزنم براتون، این هم میتونه هاشور باشه. ببینید این خطوط محیطی رو دیدید بهتون گفتم یه حالت خطای ریز مواجه. خب اینم میتونه اصلا همون خطوط مواج باشه. خب که تو یه جهت میزنیم همه رو میایم پایین. حالا کل دایره رو فکر کنید که من این خطوط ریز مواج رو اینجا ترسیم کردم. حالا یه سری خلاف جهت خودشون دوباره عین همونو باید من طراحی بکنم. حالا هر جایی از سر هم حس کنم که تیرگی بیشتره، اون قسمت رو بیشتر به این سبک سایه پردازی میکنم دیگه. مثلا اگه میبینم این قسمت بیشتره، بیشتر میام روش کار میکنم، دوباره یه سری همون خطوط رو به صورت عمودی میکشم، یه سری دوباره از روش به صورت افقی میرم. انقدر اینا رو تکرار میکنم تا به اون تیرگی که میخوام برسه کارم. اینطوری حتی میتونید که یه مقدار حالا پیچیده ترش هم بکنید، ترکیبی بزنید این تکنیک ها رو روی هم. مثلا این کارو میبینید من یه سری خب یه خطوط به این صورت کشیدم، یه سری به این صورت، یه سری هم میتونم این وری بکشم، اصلا فرقی نمیکنه. همه اینا هاشوره وقتی که خلاف جهت هم روی هم دیگه بیان. خب یه نوع سایه پردازی دیگه هم داریم که بهش میگیم نقطه چین. طراحی‌های نقطه‌ای حتما دیدید، یه مقدار وقت زیاده میبره ولی خب خیلی راحت به اون روش میتونید سایه پردازی بکنید. به این صورته که ما فقط نقطه گذاری میکنیم. اول یه دست اون جاهایی که اسم میکنیم سایه داره. ببین یه جاهایی از کارمون که اصلا سایه نداره، کاملا نور خورده رو نگه میداریم، ولی بقیه قسمت ها رو حالا به هر سبکی که شما کار بکنید باید سایه بزنید، نه بس سفیدی کاغذ باقی بمونه مگر اینکه نور خورده باشه. خب توی لایه دوم اگه دیدم که آره یه قسمتایی باید تیره تر بشه، خب اون قسمت ها رو نقطه زیاد میذارم دیگه. یه جاهایی هم که میبینم کاملا تیره است، خب کاملا مشکیه، یا میتونید همینطور نقطه گذاری بکنید به حدی که دیگه هیچ قسمتی از کاغذ باقی نمونه، یا میتونید یه جاهایی که این برای قسمتی که خیلی مشکیه ها میتونید اصلا اونجا رو بیایید مشکی بکنید. خب اون قسمتی که فقط خیلی متراکمه بعد از روش بیایید نقطه کاری بکنید تا اون مرز از بین بره دیگه. کم کم اینو به اطراف پخشش بکنید اینجوری. پس این شد نقطه گذاری. و اینکه دوستان وقتی که کارتون رو به سبک نقطه گذاری یا نقطه چین انجام میدید، سبک طرحتون کلا اون فضای طراحیتون خیلی قدیمی و نوستالژی میشه. یه حالت گرد و غبار و مثلا یه حالت خاطره آمیز، انگار که یه تیکه از یه خاطره است، یه فکره، میدونید یه همچین حسی رو تداعی میکنه. یه نوع سایه پردازی دیگه هم داریم که بهش میگیم خط خطی های تند. به چه صورته؟ حالا من روی همین نشونتون میدم.
به این صورته که کلا خیلی چی میگن، چارچوب خاصی ندارین که دقیقا چطور باید خطوط رو بکشید. اینجوری نیست، هر جوری که دوست دارید. خب که اصطلاحاً همون بهش اسکریبل میگن. یه سری طراحی هایی هستن که حالا بیشتر چهره رو به اون سبک کار میکنن که کاملا اینجوری انگار که یه نخ توی هم پیچیده، کاملا یه همچین خطوطیه رفته تو هم و یه چهره رو تشکیل داده. این همون خط خطی های تند هستش. خب میتونه اینجوری باشه، اون الگوی خط خطی که میکنید. میتونه مثلا اینجوری باشه، نمیدونم اینجا مشخص نبود، یه بار دیگه میکشم. میتونه به این حالت باشه. خب میتونه به این حالت باشه. میتونه اینجوری باشه. میتونه به این شکل باشه، حالت سیم تلفن باشه. میتونه کاملا خط خطی باشه اینجوری. پس همه اینا میشه. میتونه حتی دایره های ریز کوچولو هم باشه اینجوری. همه اینا میتونه باشه. اینا همشون خط خطی های تند هستن. با اینا قاطی نشه. بچه بازم این قسمت نیفتاد. اینه دیگه، ببینید میتونه به این شکل باشه، میتونه اینجوری باشه، اون الگوی سایه پردازی که انجام میدید. خب همه اینا ما بهش میگیم خط خطی های تند. و اینکه این چون این روش خیلی کارتون رو شلوغ میکنه، دقت کنید طرحی رو انتخاب بکنید که یه تضاد زیادی تو کارتون باشه. مثلا اگه یه منظره است، یه درخته، خب که شما به این شکل کار کردید، پایینش هم که کلا علف و چمن و ایناست، شما اینجوری قراقاتی کار کردید، طراحی سایه پردازی کردید، سعی کنید اون درخت دیگه پس زمینه چیز دیگه نداشته باشه و در تضاد با آسمون پشتش باشه، یا در تضاد با اون منظره دور کمرنگ پشت سرش باشه. خب که دیگه خیلی شلوغ نشه، شما بخواید پس زمینه رو هم اینجوری کار کنید و کلی چیز باشه تو پس زمینه و این قسمت جلوی نقاشیتون هم پر از حالا المان های مختلف باشه، دیگه واقعا قابل تشخیص نیست. پس این روش رو برای یه سری طرح‌های خاص ما استفاده میکنیم. یه طرحی که واقعا باید نصف اون صفحه خالی باشه، مثلا 40-50% پر باشه و شما بخواید طراحی بکنید. خب یه نوع سایه پردازی دیگه هم داریم. البته اینو نمیشه خیلی سایه پردازی بهش گفت. این یه چیزی مثل همون در واقع طراحی خطیه. خب که ما فقط با یه سری خطوط اینو نشونش میدیم دیگه. سایه در واقع نمیشه بهش گفت. اونم مثلا مثل همین تنه درخت، برش ارضی که ما در واقع رو تنه درخت میزنیم که مثلا یه همچین حالتی میشه و دور این در جهت همون خطا یه سری خطوط دیگه هم هستش، سری خطوط امواج مانند، میدونید مثل ابر و باد، یه همچین چیزی. شاید چرا میشه با این روش هم سایه پردازی کرده، ولی حالا به اون حدی نیست که بشه عمق و نشونش داد. این بیشتر مثلا یکی میخواد طراحی انجام بده که یه حالت سیال و ابر و باد مانند داره، این خیلی به کارش میاد. یک نوع سایه پردازی دیگه هم داریم به اسم خطوط متقاطع. به این صورته که یه سری خطوط ریز رو ما میکشیم، ولی میبینید همه اینا مثلا توی یه جهت به خصوصی بودن، اینا که نشونتون دادم این جهت به خصوص نداره. خب و یه سری خطوط ریز کوتاه و بلنده، میتونه قدشون اصلا اندازه هم نباشه، ولی همدیگر رو قطع میکنن توی جاهایی، اینجوری میشه. که این بیشتر کجا کاربرد داره؟ این برای کشیدن موی حیوونا و خز و اینا کاربرد داره. و اینکه اصلا نباید اینجوری، حالا فکر کنید همجور بریده کار کردید ولی خطی نباید باشه، مگر اینکه اون موهای اون حیوان یا اون خزی که دارید میکشید حالت لایه باشه. در غیر این صورت
به اون حالت اینجوری خطی کار نمی کنید، اینجوری مثلا مشخص باشه این شکلی بیاید پایین، اصلا کارتون رو مصنوعی میکنه. و به صورت بالا پایین، چپ راست، کوتاه بلند، اینجوری کاملا نامنظم و همدیگر هم قطع میکنن. خب اینم که گفتم کاربردش همون توی خز و موی حیواناست. و مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. اگه این ویدیو براتون کاربردی بود ممنون میشم با لایک و سابسکرایبتون از این کانال حمایت کنید.